شخصتون عهد ایمانم پدر، قلعه ناموس و وجدانم پدر. گرچه تکرار است حرف مهر من، مهر ناتکرار دورانم پدر. لفظ فرزندی است پرچمداریم، بخت و اقبال به پیمانم پدر. قبلگاه نور بخشای منی، آیت شکرانه جانم پدر. من وطنداری ز تو آموختم، آریا روح خراسانم پدر. حرف دل گویم ز جان آزادسان، آبروی تاجیکستانم پدر. پدر بزرگوارم، قبلگاه تاج بسرم، در این ساعت مبارک عمر پربرکت و زندگی کم نظیرتان که سرشار مهر و محبت به خلق و وطن و افادگر سرنوشت آسمانی و صحیفه های عبرت آموز ناتکرارند پیش نظر پدید می آیند و سر و پا وجود ما فرزندان را احساس افتخار و شکرگزاری فرا می گیرد. از آن لحظه ای که خلق تاجیکستان در دوره بی نهایت حساس و مرکب موجودیتش که به ورطه نیستی رسیده بود، با هزاران امید و آرزو رسالت بزرگ تاریخی را بر دوشتان گذاشت، 30 سال سپری شد و شما پدر مهربان طی این مرحله با اراده قوی انسانی و سیاسی بارها ثابت نمودید که سزاوار مقام سرور دولت و پیشوای محبوب ملت، سرچشمه امید همه تاجیکان و تاجیکستانیان می باشد. ما هر یک نفر اهل خانواده از ابتدا تا به امروز از همه رنج و عذاب، تلاش و بیدارخوابی ها، آمال و افکار و از خود گذشتن هایتان بهر برقرار و پایداری صلح بی بازگشت، پیشرفت و آبادی دیار، سعادت روزگار مردم واقف و شاهد هستیم. شما میان کوچه نبرد آب و تاب یافته در تکیه به فراست خداداد، تحمل، صبر، دوراندیشی، خردمندی آتش جنگ خانمانسوز را خاموش کردید، سنگ کینه و عداوت شکستید و زندگی را در سراسر مملکت عمر دوباره بخشیدید. بدین وسیله شما به خلق و خلق با شما پیوند است. از این جاست که سیاست صلح آفری شما را که کم نظیر است و افاده عالی وطنداری و انسان پروری و نمونه عبرت می باشد، جهانیان صحیفه به صحیفه می آموزند و اهل عالم شما را به صفت یکی از سیاستمداران مشهور جهان شناخته و احتراف نموده از مکتب نظیر حیاتتان بهره می بردارند. محض به شرافت رزق و ذکاوت ازلیتان که اقدام قدرت به همتای روحانی است، شما قدم به قدم رکنهای دولت و دولتداری را به وجود آورده مستحکم گردانیدید. راههای نو و نبخها، سلسله نیروگاه‌های آبی و برقی و دیگر انشاءاتها عرض هستی نمودند. در گوشه و کنار مملکت صدها مکتب، گلگشت و خیابانها، قصر فرهنگ و ورزشگاه، دانشگاه و دانشکده ها قامت افروخته، هزارها گکتر زمین به باغزار تبدیل یافتند. از این رو در فضای پر از وحدت و آسایشتگی، دوستی و رفاقت، صداقت به وطن کهندیار، ندای وطن دوستانه تان هر روز بارها به گوش می رسد که ای مردم شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. شکرانه این سرزمین آباد کنید. من به چهره پاک و پرنورتان نظر افکنده در جلوی چشمان و خطهای جبینتان آثار رنج و تشویش طولانی شما و تحکیم و
ستون خانه بخت ما و درگاه آسوده گلگل شکوفانی ملت معاصر تاجیک را بر علا می‌بینم. تاریخ گواه است و قدرت از صحیفه‌اش پاک کردن کارنامه معجزه آفر فرزندان جانفدایش را ندارد. تا آن دمی که سیاره زمین تاب می‌خورد و در خریطه جغرافی آن طرح قلمرو تاجیکستان است، در میان نام فرزندان آن اسم مبارک شما با حرف‌های طلایی نصب شده است و در یاد نسل‌ها یک عمری باقی می‌مانند. همین است خواست و امر اراده تاریخ. بنابراین ما فرزندان نیز چون پیروی با وفای شما در راهی پیش گرفته‌امان، ضمن هدایت و دعای مقدس شما پدری مهربان قدم‌های استوار می‌گذاریم. بهر رشد بی‌میلان مملکت و تأمین حیات آسوده حالانه هستی خود را دریغ نداشته، عمرمان را صرف خدمت خلق و وطن، اجرای با ثبات وظیفه پرمسئولیت می نماییم. شما انسان نیکو سرشت، توانا، خاکسار و دوراندیش هستید. باطناً دنیای خیلی عجیب دارید. ما از آن می فخریم که در مکتب زندگی و سیاست از شما درس مردانگی، صداقت به وطن، راست رفتن و راست گفتن را آموخته ایم. نصیحت‌های شما درباره مقدسات پدر و مادر، عائله، احترام کلانسالان، پاس خاطر گذشتگان، کمک به نیازمندان دائما در گوش ماست. پدری مهربان، صمیمانه آرزومند آنم که دائما صحت و سلامت، خانه آباد، زنده دل، نور چشمانتان روشن و دلتان پرنور باشد. بگذار سایه شما از بالای سر ما دور نشود و در جاده آبادانی و سعادتمندی خلق کامیابی ها یار و راهنمایتان باشد. جشن مبارک مولود خجسته و فرخنده باد. پدر عزیز و محبوب، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان. خداوند متعال همیشه نگهبان شما باشد. قبلگاهم پدرجان عزیز. حدیث زندگی و آرزوی، لوای افتخار و آبروی، ستون کاخ هستی و امیدی، طلبگاری رهی بخت سفیدی. سرم با نام تو هر جا بلند است، سری تاجیک در دنیا بلند است. خودت دانی که نوش نیست بینیش، غم دنیا بود از شادیش بیش. به دنیا بحر بی طوفان نباشد، کجا آنی که سرگردان نباشد. هوا هم گه هواداری ندارد، رهی تقدیر همواری ندارد. پس شاه از غیبت خلق گویند، بعد از نیکی جهان هم عیب جویند. هزاران رنگ فهم آدمین است، بلند و پست افلاک و زمین است. رسد از بانگ هستی بر دل آگاه، نباشد چشم و دل به اشک و به آه. نمک را پاس دارد نیک مردم، تبسم کن تبسم کن تبسم. ظفر کردن گران بر لشکر خلق، رساند جان بدکردار بر خلق. تا آنجایی که نیکان را مکان است، به پیش برق قطره ناتوان است. تو را باشد به هر درگاه و در دوست، تو را گویم انسان بشر دوست. کروش دور و هم نوشیروانی، نظام الملک و دانای زمانی. سیاست نامه خود را نوشتی، هدایتگر تو بر راه بهشتی. تو کردی دور از دل کینه ها را، رهاندی از غبار آیینه ها را. به دست صلح خلق آغوش کردی،
علاوه جنگ را خاموش کردی. رهید از نیستی کشور ز جهدت، شکستن را ندارد یاد عهدت. تو کردی ملک خود را وحدت آباد، تو کردی راه و نقب و برق بنیاد. ز هر سو نکهتی گل بر دماغ است، به جای داغ آثار از تو باغ است. زبان را و سخن را زنده کردی، بزرگان وطن را زنده کردی. بلند آهنگ جشن و انجمن شد، بلند آوازه در دنیا وطن شد. به بازی سیاست گفت داور، به 100 سال است 30 سالش برابر. مکن پروا ز حرف خردگیران، پر از زهر است ظرف خردگیران. از این جا و از آن جا خرده گیرند، بدان که از حسد آنان بمیرند. جکت سگ کاروان اما روان است، چنین اولاد بد در هر زمان است. به میهن پاسداران هم زیادند، محبت پروران عمر بادند. تو را چون جان شیرین دوست دارند، شود لازم به حفظت جان سپارند. چی باشد زندگی دانی جوابش، به زرحل هست نامت در کتابش. ز نام و شهرتت در افتخارم، نترسم از خزان هست بهارم. تو را سازم به این امید تبریک، پدر جانم پیشوای خلق تاجیک.